چون دیگه تو این امت خالد ابن ولید نمیبینن. امروز یک اسرائیل مگه چقدره؟ مساحت این اسرائیل مگه چقدره؟ یک استان، یک ولایت از کشورهای اسلامی هم حساب نمیشه. مگه جمعیت اسرائیل چقدره؟ به نسبت نزدیک به 2 میلیارد مسلمانی که در دنیاست، مگه جمعیت اسرائیل چقدره؟ چرا امروز از ما نمیترسن؟ چرا بیمارستان ما رو هم دارن بر سر مریض ما خراب میکنن؟ چرا مسجد ما رو بر سر نمازگزار ما خراب میکنن؟ چرا خانه ها رو بر سر خواهران و مادران من تو دارن خراب میکنن؟ چرا دارن نسل کشی میکنن؟ چرا دارن همه را دم تیغ میگذرونن و هر کار دوست دارن با ما امت میکنن؟ هر جنایت جنگی رو دارن میکنن. چرا؟ چون دیگه تو این امت خالد ابن ولید نمیبینن.